سلام به همه، به کانال ما خوش آمدید. یه فلش دارم که داخل این فلش یه سری دیتاهای حیاتی و حساس داخل این فلش من ذخیره کردم. مثلا اطلاعات شخصیه یا اطلاعات مالی یک شرکت یا یک سازمانه و نیاز این فلش به نحوی محافظت بشه که اگه یه زمانی گم شد یا به سرقت رفت کسی نتونه به این اطلاعات دسترسی داشته باشه. در این ویدیو آموزشی میخوام روی این فلش پسورد یا رمز قرار بدم، ولی با استفاده از قابلیت خود ویندوز، بدون اینکه از نرم افزار خاصی استفاده کنم، بدون اینکه نیاز باشه من نرم افزاری رو سیستم نصب کنم و از طریق اون نرم افزار روی این فلش پسورد قرار بدم و بدون اینکه نیاز باشه در مقصد یا در کامپیوتر دیگه‌ای که من این فلش رو بهش وصل می‌کنم نیاز باشه اون نرم افزار نصب بشه. پس در این ویدیو آموزشی ما با استفاده از قابلیت خود ویندوز روی این فلش پسورد یا رمز قرار میدیم تا اگه این فلش گم شد یا در به سرقت رفت کسی نتونه به اطلاعات این فلش دسترسی داشته باشه. اگه مایل هستین با این نحوه پسورد گذاری رو فلش آشنا بشین، با ادامه آموزش همراه ما باشید. فلش رو به سیستم وصل کردم و در قسمت دیس پی سی اسم فلش من اومده که ظرفش مثلا 8 گیگه و اسم فلش منم هست فلش دیتا. من میخوام روی این فلش پسورد بذارم با استفاده از قابلیت خود ویندوز که اگه یه زمانی گمش کردم کسی به این اطلاعات دسترسی نداشته باشه. میتونم نرم افزار نصب کنم، با استفاده نرم افزار واسطم این کار انجام بدم، ولی موقعی که من در سیستم‌های دیگه این فلش رو وصل کنم ممکن نیاز باشه به نصب اون نرم افزار واسطه باشه، ولی من نمیخوام رو سیستم دیگران یا سیستم مقصدی که من فلش رو بهش وصل میکنم نیاز باشه من برنامه نصب کنم، چون اصلا اجازه نصب برنامه نداشته باشم. میخوام با استفاده از قابلیت خود ویندوز من اون فلش پسورد قرار بدم. پس فلش رو به سیستم وصل میکنم، میام اون فلش هم کلیک راست میکنم show more option و با استفاده از قابلیت بیت لاکر که میاد کار رمزگذاری و پسورد گذاری رو درایو انجام میده، ما میایم رو فلش اون پسورد قرار میدیم. چون من یک بار اینجا پسورد قرار دادم، اینجا منیج بیت لاکر واسه من فعال شده. رو فلش کلیک راست میکنم show more option و با استفاده از قابلیت بیت لاکر که باعث میشه این قابلیت این امکان رو به ما میده که روی درایو ها یا روی پارتیشن های ویندوز رمز بذاریم و پسورد بذاریم، میام با استفاده از این قابلیت رو فلش هم رمز یا پسورد قرار میدم. نوشته turn on بیت لاکر، کلیک میکنم turn on بیت لاکر، نوشته use a password to unlock in drive. یه پسورد قرار بده که شما وقتی خواستی آنلاکش کنی از اون پسورد استفاده کنی. مثلا قرار میدم 1 2 3 4 5 6. البته این پسورد بسیار ساده، شما از پسورد کامپلکس و پیچیده‌تر استفاده کنین. 1 2 3 4 5 6 next. میگه مینیمم پسورد چیز نشده، رعایت نشده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 next. میگه که یه فایلی به شما میده که میگن فایل ریکاوری یا ریکاوری کی. میگه این فایل کجا ذخیره کنم که یه زمانی شما پسورد فراموش کردین بتونین به این اطلاعات دسترسی داشته باشین، بتونین پسورد فلش رو غیر فعال کنین و به دیتای فلش دسترسی داشته باشین. میگه سیو کنم یه مایکروسافت اکانت. میگه که من این فایل رو داخل مایکروسافت اکانت شما سیو کنم، سیو تو فایل کنم. مثلا این فایل میتونه دسکتاپ یا یکی از درایوهای شما ذخیره بشه یا به صورت یه فایل چاپ شده پرینت شده به شما بدم. من میگم سیو کن فایل رو کجا، مثلا بیا تو داکیومنت من ذخیرهش کن که من بعدا این فایل رو مثلا رو هارد اکسترنال هم سیو کنم داشته باشم. و نکست کلیک میکنیم. میگه که پسورد یا اینکریپت کنم مقدار فضایی که فقط استفاده شده، یعنی مقدار فضایی که از فلش شما استفاده شده اون مقدار فضا رو بیام روش پسورد قرار بدم اینکریپتش کنم، یا نه یا بیام کل درایو رو روش پسورد قرار بدم. من میگم اینکریپتش کن کل درایو، یعنی کل فلش منو چه قسمتایی که دیتا داره
و چه اون ظرفیتی که دیتا نداره، کلش رو شما بیا چیکار کن، رمز کن و پسورد قرار بده. و نکست کلیک میکنم. میگه نیو اینکریپشن مود بالایی، میگه اینکریپشنش مود جدیدتره، ورژن جدیدتره و پایینی میگه که سازگارتره با تمام نسخه های ویندوز. حالت دومی سازگارتره و بهتره برای درایو هایی که شما دارین جابجا میکنین، اون دستگاه مختلفی دارین درایوش رو جابجا میکنین، مثل فلش که من اون دستگاه مختلفی جابجا میکنم، چون ممکنه او اس های ورژن مختلفی او اس نصب باشه، پس بهتره از این حالتی که سازگارتره من استفاده کنم. و نکست کلیک میکنم و به محض که استارت اینکریپتینگ رو بزنم، شروع میکنه به رمزگذاری و پسورد گذاری رو فلش بند. که چون فرآیند رمزگذاری یه مقدار طولانیه، من ویدیو رو سریعتر میکنم که این مراحل سریعتر انجام شه و ویدیو طولانی نشه. فرآیند رمزنگاری به اتمام رسید. روی فلش کلیک راست میکنم و ایجکت رو میزنم. دوباره فلش رو به سیستم وصل میکنم. همونطور که دارید مشاهده میکنین فلش من لاک شده و موقعی که فلش رو باز میکنم ازم پسورد میخواد و تا این پسورد رو وارد نکنم من نمیتونم به دیتای فلش دسترسی داشته باشم. خب پسوردی که موقعی رمزگذاری من پسورد انتخاب کردم، همون پسورد اینجا وارد میکنم. روی آنلاک کلیک میکنم. فلش من باز میشه. فلش رو شما به هر سیستمی که وصل کنین از شما پسورد میخواد، بدون اینکه شما از نرم افزار خاصی استفاده کرده باشید و شما با استفاده از قابلیت خود ویندوز روی فلش رمز و پسورد قرار دادین. امیدوارم این آموزش برای شما مفید واقع شده باشه. اگه سوالی تو این زمینه داشتین در قسمت کامنت ها ذکر کنید و بنده در اولین فرصت سعی میکنم به کامنت ها پاسخ بدم و تا یک ویدیوی بعدی خدا حافظ.